دخترانی زیبا و جوان در آرزوی دیدن روح پدر و مادر خود در جنگلی خوفناک توسط جنی بسیار قدرتمند و ترسناک تسخیر میشن. داستانی وحشتناک که تا مدتها ذهنت رو درگیر میکنه. من یه عکاسم، کسی که حرفش ثبت لحظه هاست، لحظه هایی که زیبان یا حداقل قابل درک، لحظه هایی که توی قاب عکس معنای مشخصی دارن، اما هیچ کدوم از آموخته های من، هیچ کدوم از لنز های دوربینم منو برای اون چیزی که قرار بود اتفاق بیفته آماده نکرده بودن. دنیای من از واقعیت های ملموس ساخته شده بود: نور، سایه، شاتر و دیافراگم. اما در اون روزهای پاییزی همه چیز فرو ریخت و من با چیزی روبرو شدم که هیچ لنزی نمیتونست اونو ثبت کنه و هیچ ذهن منطقی نمیتونست اونو حذف کنه. زندگی من با نیلا، دختر 14 سالم، توی یه خونه کوچیک و دنج توی شمال ایران میگذشت. بعد از مرگ سارا همسرم توی زلزله وحشتناک دنیام به 2 بخش تقسیم شده بود، قبل از اون و بعد از اون. نیلا تنها نوری بود که در اون تاریکی بعد از اون برام باقی مونده بود. اون یادآور چشم‌های مهربان سارا و لبخند گرمش بود. تمام تلاشم این بود که براش یه دنیای امن بسازم، دنیایی که در اون غم و اندوه یه هیولای دور و کمرنگ باشه، نه یه موجود همیشه حاضر. بهترین دوست نیلا کتایون یا همون کتی بود، دختری باهوش و آرام که با مادرش نسترن در همسایگی ما زندگی می‌کردن. اون دوتا انگار به هم چسبیده بودن. دنیاشون پر از رازهای کوچک دخترانه، خنده‌های بلند و رویاهایی بود که با هم به اشتراک می‌ذاشتن. من و نسترن هم در سکوت و نگاه‌هامون درد مشترکی داشتیم. هر دو به تنهایی دخترامون رو بزرگ می‌کردیم. این شباهت یه رابطه خاموش و محترمانه بین ما ایجاد کرده بود. یه روز بعد از ظهر آفتاب در حال غروب کردن بود و نور طلاییش رو روی برگ‌های درختان می‌ریخت. نیلا و کتی با هیجان به سمت من اومدن. نقشه‌ای توی سرشون داشتن، نقشه کودکانه و در عین حال خطرناک. می‌خواستن به جنگل‌های اطراف برن تا با روح مادر نیلا و روح پدر کتی صحبت کنن. نیلا به من گفت: پدر، میخوام مامانمو ببینم، فقط برای چند دقیقه. قلبم فرو ریخت. یاد اون روز زلزله افتادم، وقتی سارا باردار بود و توی اون بیمارستان بودیم. اون لحظه‌ای که باید انتخاب میکردم، انتخابی که هرگز نمیتونم خودمو بابتش ببخشم. اما حالا دخترم با چشمانی پر از امید نگاهم میکرد. امید به دیدن مادری که هرگز ندیده بود. من اعتقادی به این چیزها نداشتم، اما چطور میتونستم این امید رو ازش بگیرم؟ نسترنم تردید داشت، اما دخترها اصرار میکردن. در نهایت با قلبی سنگین رضایت دادیم. شرط گذاشتیم که قبل از تاریکی هوا برگردن. اما ساعتها گذشت. خورشید غروب کرد و تاریکی جنگل رو بلعید. دیگه خبری از دخترها نبود. اولش نگران شدیم، بعد ترسیدیم. به پلیس زنگ زدیم. گروه‌های جستجو تشکیل شدن. توی تاریکی جنگل میگشتن و صدای اسم دخترها در سکوت شب میپیچید. نیلا، کتی. هر پاسخی جز سکوت امید بود، اما سکوت تنها چیزی بود که به ما میداد. اون 3 روز 3 قرن طول کشید. 3 روز جهنمی که در اون
تمام باورهام به یک دنیای منظم و قابل پیش بینی در حال فروپاشی بود. خانه من تبدیل شده بود به یک مرکز فرماندهی سرد و بیرون. نسترن با چشمان گریان و قرمز روی مبل نشسته بود و من بیوقفه با پلیس صحبت می کردم. عکس‌های نیلا رو می دیدم. عکس‌هاش وقتی می خندید، وقتی تاب می خورد، وقتی دستم رو می گرفت. هر عکس یک خنجر توی قلبم بود. تمام لحظه هایی که ثبت کرده بودم حالا به یادآوری چیزی تبدیل شده بودند که شاید برای همیشه از دست رفته باشه. ایمانم به خدا که بعد از مرگ سارا به یه رشته نازک تبدیل شده بود توی اون 3 روز کامل از بین رفت. کدوم خدایی اجازه میداد چنین چیزی اتفاق بیفته؟ چه قدرتی در این جهان وجود داشت که میتونست پدر و مادری رو اینطور شکنجه بده؟ و سپس در 3مین روز تماس گرفتن و گفتن دخترها پیدا شدن. به سمت بیمارستان رفتم. پاهام سست بود. نمیدونستم با چه چیزی روبرو میشم. وقتی به اتاق اورژانس رسیدم صحنه‌ای دیدم که ذهنم رو به هم ریخت. نیلا و کتی روی تخت‌های جداگانه بودن، بی حرکت، با چشمان باز. زخم‌های عجیب و غریبی روی بدنشون بود. انگار توسط گیاهان خاردار ایجاد شده بود. اما عجیب‌تر از همه حالتشون بود. هیچ واکنشی نشون نمی‌دادن. به صدای من، به لمس من، به هیچی. انگار روحشون اونجا نبود. دکترها گیج شده بودن. هیچ توضیح پزشکی برای حالتشون وجود نداشت. هیچ ماده مخدری توی خونشون نبود. هیچ آسیب مغزی وجود نداشت. 3 روز توی جنگل گم شده بودن و حالا مثل 2 عروسک خیمه شب بازی شده بودن که کسی رشته هاشون رو قطع کرده باشه. بعد از چند روز اونا رو به خونه آوردیم. امیدوار بودم که محیط آشنا بهشون کمک کنه تا به دنیای ما برگردن. اما این اتفاق نیفتاد. اونا توی اتاقشون می نشستن، ساکت به یه نقطه خیره می شدن. غذا نمی خوردن، حرف نمی زدن. فقط گاهی اوقات به طور همزمان یک حرکت عجیب انجام می دادن. سرشون رو به همون زاویه می چرخوندن یا دستشون رو به همون شکل حرکت می دادن. انگار یه ذهن مشترک هر دوتای اونها رو کنترل می کرد. اما اولین جرقه وحشت یکی از شبها زده شد. از اتاق نیلا صدایی اومد. صدایی که از اون نبود. صدایی خشن، مردانه و پر از خشم. وارد اتاق شدم. نیلا روی زمین نشسته بود و به دیوار خیره شده بود. با همون صدای غریب می گفت اون ما رو پیدا کرد. اون ما رو انتخاب کرد. پرسیدم نیلا کی؟ سرش رو به آرامی به سمت من چرخوند. چشماش دیگه اون چشمای مهربان دخترم نبود. چیزی در اونها بود، چیزی تاریک و بی‌رحم. لبخندی زد که صورتش رو منحرف کرد. گفت من. و بعد همه چیز به هم ریخت. پرخاشگری ها شروع شد. یه روز نیلا به من حمله کرد با قدرتی که یه دختر 14 ساله هرگز نمیتونست داشته باشه. ناخوناش روی بازوم خطوط عمیقی کشید. فریاد میزد با همون صدای مردانه. کلماتی رو به زبانی که نمیشناختم میگفت. کتی هم وضعیت مشابهی داشت. نسترن تعریف میکرد که کتی ظروف رو میشکنه، به خودش آسیب میزنه و با صداهای وحشتناکی فریاد میکشه. دوباره به بیمارستان برگشتیم. توی اتاق بیمارستان شاهد صحنه‌ای بودم که تمام منطق و عقلانیتم رو به نابودی کشوند. نیلا و کتی
که در تخت‌های جداگانه بودن به طور همزمان شروع به صحبت کردن، اما نه با صدای خودشون، با 10 صدای مختلف، صدای زن و مرد، پیر و جوون، همه با هم. اونا از درد، از نفرت، از جهنم صحبت می‌کردن. بدنشون به شکل‌های غیر معمول در می اومد. استخوان‌هاشون ترک برمی داشت و صدای خرد شدنشون توی اتاق می پیچید. پزشک‌ها و پرستارها وحشت زده فرار می کردن. من مبهوت و منجمد مانده بودم و به دخترم نگاه می کردم، یا چیزی که روزی دخترم بود. در اون لحظه فهمیدم این یه بیماری روانی نیست، این یه مشکل پزشکی نیست، این چیز دیگه ایه، چیزی که کتاب‌های قدیمی دربارش نوشتن، چیزی که فقط توی داستان‌های وحشتناک وجود داره، تسخیر اجنه. این کلمه در ذهنم طنین انداز شد، یک کلمه که همیشه اونو بی‌معنا و خرافات میدونستم، اما حالا تنها توضیح ممکن بود. از تمام راه‌های ممکن ناامید شدم. علم، پزشکی، روانشناسی، هیچ کدوم جواب ندادن. در نهایت به آخرین راه پناه بردم، راهی که سالها پیش اونو رها کرده بودم. به مسجد رفتم و با یه دعانویس جوان به نام مجتبی صحبت کردم. اون با تردید و ترس به خونه ما اومد، اما وقتی با اون قدرت روبرو شد، با اون موجود شرور که توی بدن دخترم بود، سریع عقب نشینی کرد. تلاشش برای یک دعا یا یک آیین ساده مثل ریختن یک فنجان آب روی آتش سوزان بود. اون موجود کاری کرد که مجتبی پا به فرار گذاشت. اما در تاریک ترین نقطه ناامیدی یه جرقه پیدا شد. از طریق یکی از دکترهای اعصاب و روان با یکی آشنا شدم. ماندانا، نویسنده‌ای که سالها قبل کتابی درباره تجربه وحشتناک تسخیر دخترش نوشته بود. داستانی که سالها پیش فیلمی هم ازش ساخته شده بود. داستانی که من فکر می‌کردم فقط یه افسانه سینماییه. تماس گرفتم. صدایی خسته و بی‌حوصله از اون ور خط جواب داد. ماندانا دیگه یه مادر معمولی نبود. اون یه کهنه سرباز توی این جنگ نامرئی بود. زنی که جن رو از نزدیک دیده بود. هزینه‌اش رو پرداخت کرده بود و حالا توی انزوا زندگی می‌کرد تا دیگه اون زخم کهنه باز نشه. با اصرار و التماس متقاعدش کردم که به شهر ما بیا. وقتی از هواپیما پیاده شد، انگار چشماش رو شناختم. چشمایی که همون دردی رو میدیدن که من میدیدم. درد از دست دادن و یه ترس ابدی. ماندانا دخترها رو دید، با حوصله و دقتی که از یه متخصص انتظار میرفت. رفتار اونا رو تحلیل کرد، به صداهاشون گوش داد، به حرکاتشون نگاه کرد. اون میدونست با چه چیزی روبروه. اون به من گفت اینها 2 روح جداگانه نیستن، یک موجود واحده که در هر 2 بدن نفوذ کرده، یه موجود بسیار قدرتمند و زیرک. ماندانا گفت که یه جنگیری رسمی تنها راه حل ماست، اما اون میدونست که این کار به تنهایی ممکن نیست. به کمک مجتبی و چند نفر دیگه یه آیین رو برنامه ریزی کردیم، اما این جن قدرتمندتر از اون بود که فکرش رو میکردیم. توی اولین تلاش نه تنها اثری نداشت، بلکه باعث شد موجود خشمگین تر بشه و یکی از افراد به شدت مجروح شد. ماندانا توی اون لحظه تاریک یه ایده دیوانه‌وار و خطرناک به ذهنش رسید. اون گفت جنها فقر فروش هستن، غرورشون نقطه ضعفشونه. اگه بتونیم اونا رو وادار به مبارزه با همدیگه بکنیم، شاید همدیگر رو تضعیف کنن. پلنش این بود،
ما دخترها رو توی 2 مکان جداگانه میبریم و به طور همزمان آیین جنگیری رو اجرا میکنیم. ما سعی میکنیم جنها رو فریب بدیم تا فکر کنن که برای تسلط بر یک میزبان باید با دیگری رقابت کنن. یه بازی مرگبار. موافقت کردم چون هیچ راه دیگه‌ای نداشتیم. این یه قمار بود، اما شرط بندی روی روح دخترم. شب جنگیری رسید. خونه ما و خونه نسترن به 2 میدان جنگ تبدیل شدن. من، ماندانا و یه پرستار که سالها پیش در مورد دختر ماندانا بهش کمک کرده بود، توی خونه ما کنار نیلا بودیم. نسترن و مجتبی که با وجود ترسش برگشته بود، توی خونه نسترن کنار کتی بودن. آیین شروع شد. صدای خوندن دعاها توی هر 2 خونه به گوش می رسید. هوا سنگین و سرد شده بود. لامپ ها می لرزیدن و اشیاء کوچک توی اتاق شروع به حرکت کردن. نیلا روی تختش می پیچید و تاب می خورد. صداهای مختلفی از گلوش خارج می شد. گریه های یه زن، فریادهای یه مرد، خنده های شیطانی یه کودک. بدنش به شکل‌های غیر طبیعی خم می شد. استخونهاش از جا در می رفت. من دستش رو می فشردم، اما اون اونقدر قوی بود انگار که می خواست استخونهای دست منو خورد کنه. ماندانا با صدای محکم و استوار به اون موجود خطاب می کرد. به نام خدا، از این بدن برو بیرون. جواب یه خنده عمیق و تلخ بود. نیلا با چشمان سفید به ما نگاه کرد و گفت خدای شما اینجا قدرت نداره. اینجا قلمرو منه. توی خونه نسترن از طریق تلفن میشنیدیم که کتی هم توی حالت مشابهیه. اونا متوجه شده بودن که فریب ما رو خوردن و حالا از این وضعیت برای بازی با ما استفاده میکردن. اونا شروع به تحقیر ما کردن، از ترس‌های ما صحبت کردن، از غم‌های ما. اون موجود به خاطرات عمیق من دسترسی پیدا کرده بود. شروع به صحبت کردن با صدای سارا کرد، صدای همسرم. اون صدای گرم و مهربان حالا از گلوی دخترم بیرون می اومد و حرف‌های کثیف و نفرت انگیزی می زد. قلبم شکست. زانو زدم. تمام قدرتم از بین رفته بود. ماندانا منو بلند کرد و فریاد زد این سارا نیست، این فریب اونهاست. بلند شو، مبارزه کن. نبرد ساعتها طول کشید. ما خسته و مجروح و روحاً خورد شده بودیم. سپس جن یه پیشنهاد داد. یه پیشنهاد شیطانی. صداش از هر 2 دختر به طور همزمان شنیده شد. خسته شدید نه؟ این بازی بی پایانه، اما من یه پیشنهاد دارم. یه معامله. من یکی از اونها رو آزاد میکنم. کاملا سالم و عادی، به همون شکلی که بود، اما در ازاش اون یکی رو با خودم میبرم. برای همیشه. شما انتخاب کنید کدوم یکی رو میخواید. سکوت فضا رو گرفت. سکوتی مرگبار که سنگین‌تر از هر وزنی بود. نسترن از اون طرف تلفن گریه میکرد و میگفت نه نه. ماندانا صورتش رو توی دستاش پنهان کرد. اون این معامله رو قبلا انجام داده و من به نیلا نگاه میکردم. دخترم، عشق من، تمام دلیلی که برای زندگی داشتم. و همزمان به صدای گریه نسترن از اون طرف خط فکر میکردم. یه مادر دیگه که در همون جهنم من غرق شده بود. این یه انتخاب نبود. این یه شکنجه بود. جن منتظر بود از عذاب ما لذت میبرد. چشمامو بستم. تمام زندگیم رو جلوی چشمم آورد.
روز اولی که نیلا رو در آغوش گرفتم، قولی که به سارا داده بودم که ازش محافظت کنم، عکس هایی که گرفته بودم، همه اون لحظه های خوب و بعد تصویر نسترن و کتی، خنده هاشون، دوستیشون. نمیتونستم انتخاب کنم. نمیتونستم جان یک دختر رو فدای دیگری کنم. این غیر ممکن بود. چشمامو باز کردم. با صدایی که از شدت خستگی و خشم میلرزید گفتم من انتخاب نمی کنم. جن با تعجب پرسید چی؟ گفتم من انتخاب نمی کنم. من هر دوی اونها رو میخوام. من هر دوی اونها رو انتخاب میکنم. این جواب انتظارش رو برآورده نکرد. غرورش جریحه دار شده بود. با خشم فریاد کشید پس هیچ کدومشون رو نداری. و سپس طوفان نهایی در گرفت. هر دو دختر با فریادی از اعماق جهنم جیغ کشیدند. یه نور سفید و درخشان از بدنشون بیرون زد و تمام اتاق رو پر کرد. باد شدیدی میوزید. اشیا توی هوا معلق شدن. من نیلا رو در آغوش گرفتم و ازش محافظت میکردم و بعد همونطور که ناگهانی شروع شده بود تموم شد. سکوت همه جا رو گرفت. هوا آروم شد. نور فروکش کرد. همه چیز روی زمین افتاده بود. نیلا توی بغلم بی حرکت بود. با ترس بهش نگاه کردم. صورتش آرام بود. چشماش بسته بود. انگار اون دوباره نیلا بود، دخترم. از طریق تلفن فهمیدم که کتی هم همین حال رو داره. آروم و بی خطر. انگار ما برنده شده بودیم یا حداقل اینطور فکر میکردیم. اما این پیروزی بی هزینه نبود. ماندانا با صدایی لرزان از خانه نسترن خبر داد. نسترن توی طوفان جان خودش رو از دست داده بود. در لحظه ای که جن از بدن کتی خارج می شد اونو گرفته بود. جهان برای چند لحظه از حرکت ایستاد. من نیلا رو سالم در آغوش داشتم اما در عوض یه مادر دیگه، یه دوست نابود شده بود. این قیمت پیروزی ما بود. ماه‌ها بعد زندگی به نوعی به مسیر عادی بازگشت. نیلا و کتی به یاد نمی آوردن چیزی شده باشه. برای اونا فقط چند روز از زندگیشون گم شده بود. دوباره به مدرسه رفتن، دوباره خندیدن. دوباره دو دختر 14 ساله عادی بودن. اما ما که زنده مونده بودیم هرگز عادی نمی شدیم. من دیگه یه عکاس نبودم. دوربینم توی کمد خاک میخورد. دیگه نمیتونستم لحظه ها رو ثبت کنم چون میدونستم که چقدر شکننده هستن. چون میدونستم که چه جهان تاریکی در لایه های زیرین واقعیت پنهانه. ایمانم به خدا که توی اون 3 روز اول از بین رفته بود حالا به شکل دیگه‌ای برگشت. یه روز بعد از اون حوادث ماندانا پیش من اومد. میخواست بره. میگفت که دیگه نمیتونه بمونه. اون به من گفت این جنگ هرگز تمام نمیشه. ما فقط نبردهای کوچکی رو بردیم. اون به من یه نگاه کرد که در اون هم درد و هم یک نوع همبستگی وجود داشت. گفت تو حالا جزوی از ما هستی. تو یکی از ما شدی. اون رفت و من توی خونه تنها موندم. نیلا توی اتاقش درس میخونه. صدای خندش رو میشنوم. همون صدایی که به خاطرش جنگیده بودم. اما این بار خندش برام آرامش نمی آورد. بلکه یادآور قیمتی بود که پرداخت شده بود. یادآور چهره نسترن بود. یادآور اون انتخاب بود که من انجام ندادم و دیگری به جای من اونو پرداخت کرد. من به حیاط رفتم. به آسمون نگاه کردم. آبی بود و بی نقص. اما من میدونستم که اون آسمون فقط یه پوسته نازکه و زیر اون
تاریکی وجود داره که منتظر یه شکاف، یک لحظه ضعف، یه دختر بچه کوچیک که توی جنگل گم میشه تا بتونه دوباره ظهور کنه. من دیگه یه عکاس نیستم، من یه نگهبانم، نگهبان یک راز تاریک، نگهبان یه دختر و این وظیفه تا آخرین روز عمرم با من خواهد بود. آیا این برکت یا نفرینه؟ نمیدونم. فقط میدونم که این واقعیت جدید منه، واقعیت یک مومن نه فقط به خدا بلکه به عمق تاریکی که در وجود ما و جهانمون هست و این ایمان از هر ایمان دیگری ترسناکتره. امیدوارم از این داستان هم لذت برده باشید و یادتون نره لایک کنید و نظرتون رو برام بنویسید.